خداوند تبارک و تعالی در قرآن کریم با 3 تا دیدگاه یا 3 تا انتظار از امت محمد صلی الله علیه و سلم دارند. 3 تا انتظار. خوب دقت بکنید انتظار خدا چیه و وقتی تو این انتظار خدا از بندگانش دقت میکنیم میدونیم که انتظار معقول و منطقی است و مبنای این انتظار خیرخواهی و دلسوزی است. اگر این انتظارات خوب خداوند خوبمون خودمون برآورده بکنیم، خوبی این انجام وظیفه و انتظار عاید خودمون می شود. اینو داشته باشید که خوبی های ما و شما به خوبی های خداوند نمی افزاید و بدی های ما و شما خوبی های خداوند رو کمرنگ نمی کند. اگر این اعتقاد داشته باشیم که ما خیر محض باشیم خدا قوی می شود، اینم کفره. ما شکر خدا بکنیم چون خدا نیازمند شکره و اگر شکر کردیم به هیمنت و سلطه خداوند می افزاییم، این منت سر خداست و این کفره. چون که اگر ما شکر خدا هم نکنیم و معصیت خدا بکنیم، هیبت و هیمنت و سلطه خداوند کمرنگ نمی شود. تشکر از خداوند در حقیقت برای تقویت خدا نیست، برای تقویت خود ما و شماست، برای با برکت ساختن خدا نیست. اگر بنده شکر خدا کرد خدا با برکت میشه یا اون انسان شاکر با برکت میشه؟ اگر انسانی دنبال علم رفت، دنبال اخلاق رفت، دنبال تقوا رفت، دنبال طهارت و پاکی رفت، دنبال خیرخواهی و مهربانی رفت، کی با برکت میشه؟ برعکسش انسانی دنبال مشروب بره، دنبال مواد مخدر بره، دنبال دزدی بره، دنبال ربا بره، کی بی برکت میشه؟ اونی که عالم شده، فاضل شده، متخصص شده، خدمتگزار جامعه شده، کی اونو با برکت ساخته؟ خوبی خودش و توفیق خداوند. و اونی که دنبال اعتیاد و مواد مخدر رفته، کی اونو بی برکت کرده؟ عمل کرده خود، انتخاب خودش. پس این انتخابه که انسان با برکت میشه و این انتخابه که انسان بی برکت میشه. اصلا کاری به خدا نداره. انتخاب خوبت سبب برکت خودت میشه، نه اینکه سبب خوشحالی دوستت میشه. الله ولی الذین آمنوا، الله دوست بندگانشه. اولین قدم خوبی تو و نیت خیر تو اونو شاد میکنه، اونو خوشحال میکنه، خرسند میکنه. اما این که فکر بکنید الله قوی میکنه، اون قوی هست به اندازه کافی. قدرت خدا وابسته به شکر و ناشکری من و شما نیست که عوارض برش وارد بشه، هی افزایش پیدا بکنه، هی ضعیف بشه. اینجاست که خداوند میفرمایند لئن شکرتم لازیدنکم. اگر شما سپاسگزار، قدرشناس نعمت ها بودید، از نعمت ها استفاده کردید، با برکت خواهید شد. پس ما باید دنبال برکت زندگیمون باشیم، چون خلاف قضیه هم داریم میبینیم. حالا انتظار خدا چیه در قرآن؟ اولین وصف خداوند این امت محمد صلی الله علیه وسلم، این که این امت رو به خوبی و خیر توصیف کرده. خوب دقت بکنید، همه ما و شما جزو این امتیم. خداوند تبارک و تعالی میفرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم کنتم خیر امت. خوب دقت بکنید، کنتم خیر امت اخرجت للناس. شما بهترین و خیرترین و خوبترین بندگان منید که برای مردم خارج شدید، برای رشد مردم، سعادت مردم، هدایت مردم، راهنمایی مردم، توانمندی مردم، خوشبختی مردم، تقویت مردم خارج شدید. این دید خداونده، کنتم خیر امت. خداوند انتظار خیر بودن از ما دارد.
میخواد که بندگانش خیر باشن. اصلا خدا دوست ندارد که بنده‌شو شرور ببیند. میگه انتظار من از شما اینه. حالا من و تو تا چه اندازه موفق شدیم این انتظار خیر بودن خداوند از ما که فوائدش عاید خودمون میشه برآورده بکنیم. انتظار معقولیه. هر پدر دلسوز هم از فرزندش انتظار خیر بودن، درس بخونه، عالم بشه، تحصیل کرده بشه، خوب بشه، سالم بشه، تو جامعه خدمتگزار بشه، مردم ذکر خیرش بکنن، دعای خیرش بکنن، ازش بهره ببرن. انتظار خدا هم همینه. بیایم این انتظار رو برآورده بکنیم. کنتم خیر امتن. خداوند از ما میخواد که خیر باشیم. خیلی انتظار خوبیه. اصلا یک سوال، انتظار خدا خیر بودنه. از خودمون سوال بکنیم شما چند درصد هر کدومش از خودش سوال بکنه تو این 20 سال، 25 سال، 30 سال، 40 سال، 50 سال از خدا عام گرفتید چند درصد خیر بودید؟ خیرم 2 تا خیر داریم، خیر شخصی و خیر عمومی. چند درصد خیر شخصی داشتید؟ به خودت نمره بده. برای خودت 99 درصد خیر بودید تو همه زمینه ها. یه نمره کاملتر هم هست. بعد از این که برای خودت خیر بودید چند درصد خیرت به بندگان خدا و جامعه رسیده؟ این خیلی مهمتره. یه وقتی شاید یک نفر نماز خوبی بخواند اما مورد توجه خدا قرار نگیرد. خوب دقت کنی، قاطی نکنی. بزرگ شدن در نظر خدا به خود پرداختن نیست. اگر تو نماز خوبی هم بخونید، روزه خوبی هم بگیرید، تلاوت خوبی هم بکنید، اما شخصی باشه، فقط خودت. شاید انسانی باشید که خدا دوستت بداره، خدا رحمت بکنه، خدا به ثواب بده، اما معیت خدا و ثواب خدا 2 تاست. خوب دقت بکنید عزیزان. این که خدا بر نماز خوندن شخصی تو ثواب بده و رحمت بکنه یک مسئله است. این که خدا تو کل زندگیت همراهت باشه، قدمهاتو با برکت بکنه، بندگان خدا رو تقویت بکنه با تو و شر دشمنانو کوتاه بکنه و نصرتت بکنه، این مسئله دومه. ما داریم ثواب خداوند و داریم معیت خداوند. کسی که قدم برای بندگان خدا بعد از به خود پرداختن، یعنی این که به خودش داره میرسه، برای بندگان خدا هم قدم برمیداره به اندازه توانش در هر زمینه‌ای. مهم نیست که حتما عالم دین باشه، حتی تاجر بازاری، حتی جوان ورزشکار، حتی جوانی که هنر داره، سواد داره، فقط چه این هنرش، این سوادش، این امکاناتش باید ابزاری برای تقویت بندگان خدا باشه. ما انسانهایی داریم که با مالشون و علمشون امت اسلامی رو توانمند کردن. انسانهایی داریم که از امکانات و اعتبار و مسائل ابزار کار که در اختیارشونه جامعه‌ای رو توانمند کردن، و کسانی داریم که همون ابزار و امکانات در اختیارشونه حتی نتونستن با امکاناتشون خودشون هم تو راه خدا بمانند. کسانی با امکانات و ابزاری که در اختیارشون خودشون آمدن در راه خدا، خانواده آوردن، طایفه آوردن، ملتی آوردن در راه خدا. اما بعضی از افراد با اون همه امکاناتی که میشه خلق الله رو به راه بیاورد، حتی خودش هم نتونسته تو راه خدا قرار بده، بلکه ابزار و امکاناتش اونو خارج کرده از راه خدا و راه خوبی. پناه به خدا والعیاذ بالله که ما ابزار و امکاناتی در اختیارمان باشه که علاوه بر هدایت و خوبی و توسعه خودمون میتونیم خلق اللهی رو به راه بیاریم
و از این امکانات بهره‌مند بسازیم، با برکت بسازیم، این کارو نکنیم و حتی امکانات و ابزارمون نتونه خودمون رو تو راه خدا حفظ بکنه. این خیلی خطرناکه. پس نمیشه دل خوش کرد به ابزار و امکانات، چون میبینیم خیلی ها ابزار و امکانات زاید الوصفی در اختیارشونه، اما خارج از خوبی و خارج از دین خدا هستن. همیشه سفر برای فحشا، برای عیاشی، برای عیش و نوش، همیشه بساط مشروبات، مواد مخدر، بی‌تقوایی، ظلم، ربا تا آخر دارن میرن. و یک انسان با امکانات کم میبینی که چقدر با برکت شده برای بندگان خدا. از خدا نخواهید که امکانات مادیتون و موقعیت اجتماعیتون رو توسعه بده بدون اینکه از خدا بخواهید که خدایا اول ظرفیت و توفیق این که من خیرخواه بندگان تو باشم به من بده، بعد امکاناتم فراهم بکن. اگر اول امکانات داد، توسعه پیدا کردید، از خدا نخواستی که این امکانات برای رشد بندگان خدا در اختیارت بگذارد، اولین کاری که میکنه این امکانات تو رو مغرور میکنه و اولین ضربه‌ای که بر تو وارد میکنه خودخواهی توست. این که با امکاناتی که خدا در اختیارت گذاشته باید تواضع داشته باشید، مغرور و متکبر و خودخواه بشید. ما الان داستان قارون و فرعون و نمرود و ابو جهل و صرفاً به عنوان انسانهایی که ابزار توانمندی جامعه در اختیارشون بود اما مغرور و متکبر و خودخواه شدن، صفت خیر بودن خودشون رو فراموش کردن، در نتیجه شر شدن و اون ابزار و امکانات هیچ نفعی به اونها نرسون و زیر پاشون خالی شد. من و شما پول دوست نداریم؟ باور کنید ملاش هم دوست داره، شیخش هم دوست داره، پول وسیله خوبیه، ولی کدوم یکی از من و شما دوست داره اسم پسرش قارون بذاره دیگه؟ باور بکنید هیچ مسلمانی تو دنیا پیدا نمیشه شاید اسم پسرش الکس بذاره، جورج بذاره، اما قارون نمیذاره. من هنوز نشنیدم که تو این 1 میلیارد خورده ای 300 میلیون یک قارون و یک فرعون و یک نمرود باشه، بچه مسلمان باشه، اما جورج و الکس و نمیدونم فلان تو مسلمان هم هست. مگر پول دوست نداریم؟ مگر سلطنت کردن دوست نداریم؟ اگر دوست داریم خب پس فرعون هم سلطنت میکرد، یکی از مقتدرترین حکام روی زمین بود. به جای رسید که غرور و خودخواهیش گفتن به شیطان، بهش گفت یه پست و مقامی هست از تو بالاتره، دیگه در دنیا زمین و آسمان کسی از تو بالاتر نیست، فقط 1 نفر. فرعون گفت اون 1 نفر کیه؟ ابلیس بهش گفت اون 1 نفر تو آسمان، اون بهش میگن خدا رب العالمین. گفت فقط اون 1 قدم از من بالاتره، پستش فقط. گفت بله، کافیست که ادعای خداوندی بکنی تو از اون بالاتر میشی. گفت اگر همین مانده که من ادعای خداوندی بکنم پس من نمیذارم خدای موسی از من بالاتر باشه. به قوم بنی اسرائیل گفت انا ربکم الاعلی. اول اینو گفت، بعد خدا رو حذف کرد. ما علمت لکم من اله غیری. اصلا من غیر از خودم خدای برای شما نمیبینم، من خدای برتر شما هستم. چی شد؟ طاقت 4 تا لیوان آب رودخانه نداشت. همین خدای برتر طاقت 1 پارچ آب نکرد. وقتی به حلقومش وارد شد شکمش ورم کرد، آمد روی آب، دست و پا میزد، گفت رب العالمین توبه نصوح به درگاه تو، ای خدای موسی و هارون، پیرو موسی و هارون نبی تو میشم، منو نجات بده. گفت فقط جسمانت، فقط بدنت تا درس عبرتی باشید. شاید خیلی از ما و شما دنبال پست و مقام باشه، اما اگر بهش بگن این پست و مقام فرعونیه نمیخوایم. هیچ مسلمونی شاید صفت خودخواهی، علما و بزرگان دین میگن
هر معصیتی صفت یکی از دشمنان خداست. هر معصیتی که تو انجام بدید صفت یکی از دشمنان سرسخت خداست و هر کار خیری و خوبی که انجام بدید صفت یکی از انبیاست. تکبر و خودخواهی صفت فرعونه، تواضع صفت خوبیه، صفت موسیست، صفت هارونه، صفت رسول الله صلی الله علیه وسلم. سبحان ربی العظیم و بحمده، سبحان ربی الاعلا و بحمده. فرعون نمیتونه بگه سبحان ربی الاعلا، میگه انا ربکم الاعلا. و خداوند پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند من تواضع لله رفعه، کسی که برای خدا تواضع بکنه خدا بلندش میکنه. فحشا صفت قوم لوطه، طهارت و پاکی صفت حضرت لوطه، صفت حضرت یوسفه. معاذ الله، پناه به خدا. خوبه که در من و شما و اولاد من و شما و طایفه من و شما و خانواده من و شما طهارت و پاکی بیاید یا پلیدی و زشتی و بی‌آبرویی بیاید. هدیه‌ای که امشب برادرمون عبدالکریم جوکار که این مراسم برش مبارک باد و همسر محترمشون و دو طایفه و مردم خوب عوض و همه دوستانی که دوستدار این عزیز بودن و دعوت رو پذیرفتن. من غیر عوضی هم اینجا خیلی میبینم از دوستان این عزیزمون. امشب عروسیشو منشأ طهارت و پاکی برای جوانایی که شرکت میکنن. تعهد داده هر کسی تو عروسی من شرکت بکنه ناموس کسی نمیبینه که اونجا به رقص در بیاد. مجالی برای چشمچرانی، مجالی برای اسراف، مجالی برای معصیت خدا. با خیال راحت بیاید تو این مراسم. دعوت هم عمومه، دعوتنامه هم برای کسی این که حتما باید با کارت بیاید در خونه. کارت تو میشه ببینم؟ باید کمک هم دیگه بکنید. من نمیخوام بگم عروسی های مبتذل تو شهر شما چقدر پیاده میشه. من نیامدم که ما باید خوبی ها رو ترویج بدیم. به زور نمیشه کاری رو عوض کرد. باید بدیل بدی خوبی رو ارائه بدیم در وجه احسن. انتخاب با خود شماست. اگر از این مراسم خیر دیدی، خوبی دیدید، خوب بود، انتخاب با شماست. شما هم پسر دارید، شما هم دختر دارید، شما هم نوه دارید، شما هم پسر برادر، پسر خواهر دارید، شما بزرگ خانواده هستید. وقتی به قناعت رسیدید میتونید بگید این برنامه خوبیه. اگر راه و رسم مسلمانی میخوای برنامه خوبیه. ما هم نیامدیم شادی رو از شما بگیریم، ولی ما شما رو دوست داریم. آمدیم که خوشحالی رو در جمع شما به نمایش بگذاریم. اولین انتظار خدا خیر بودنه. انتظار خدا رو برآورده بکنید. وقتی که شما تصمیم میگیرید که خوب باشید، نفع برسونی به بندگان خدا، باور بکن اونقدر برکت در زندگی میاد که حد و حسابی ندارد. اصلا فکر نکن که من باید 12 سال برم مدینه دانشگاه اسلامی یا ازهر بخونم تا شیخ صالح انصاری بشم خدمت به جامعه بکنم. نیازی نیست که فکر به اونجا مشغول بشه. تنها علم شعور آدم رو بالا نمیبره. خیلی ها علم ندارن ولی شعور دارن. خیلی پدرها بی سوادن، سواد خوندن و نوشتن ندارن، 8 تا لیسانس و فوق لیسانس تو خونه دارن. باور بکنید پدر یک کارگر ساده، یک ناتور حقوق بگیر، 8 تا لیسانس و فوق لیسانس و همه مؤمن توی خانواده. فرهنگی هم داریم که بچهش معتاده، معلم هم داریم، سرمایه‌دار هم داریم که بچهش معتاده، یک بچه هم بیشتر نداره.
انسان نیت خیر بکند و قدم خیر به اندازه‌ای در توانش باشه بردارد، باقیش هم توکل به خدا. خداوند رونق میده کار خیر رو. نیت خیر کار بزرگیه. خداوند به بزرگی نیت تو نگاه میکنه، کارهای بزرگی رو توسط تو برای بندگانش انجام میده. الان تابستانه، علمای شما زحمت کشیدن، نشستن کمیته تحت کمیته مکتبخانه های اهل سنت جنوب در 3 تا استان راه اندازی کردن، جزواتی برای مکتبخانه نوشتن، جزوه عقیده، جزوه سیرت، جزوه احکام، جزوه حدیث، جزوه تجوید. این طرح چند ساله که پیاده داره میشه، 3 تا استان در بر داره. این جزوه ها رو بدونید که بیشتر این جزوه ها توسط علمای بزرگ از ساعت 11 شب تا دم صبح نوشته شده. ما قبل از انقلاب 5-6 تا عالم بزرگ بیشتر نداشتیم. 4 تا مدرسه دینی بیشتر تو 3 تا 4 تا استان، تو 3 تا استان جنوبی نداشتیم. بعد از انقلاب الان ما 260 تا عالم بزرگ که مدرسین این 20 تا مدرسه دینی هستن و 2500 نفر طلبه الان سالانه دارن تحصیل میکنن. از این 260 نفر من به شما اطمینان بدم، حالا بعضی شاید یکمی تندتر باشن، یکی نرمتر باشن، طبیعتاشون فرق بکنه، ولی من به شما اطمینان بدم که تو این 250-60 نفر 1 نفر خائن نیست که در مذهب شما به شما خیانت بکنه. یک نفر مذهب فروش نیست، خائن نیست. شاید بعضی بیشتر کار بکنن، بعضی کمتر، هر کسی به مجالش، یکی تو نوشتن، یکی تو تدریس، یکی تو سخنرانی، هر کسی، یکی تو جذب خیرین، هر کدوم چه، یکی اجتماعی تره، یکی چه بیشتر تو مدرسه میشینه. ولی اطمینان داشته باشید اونهایی که منحرف شدن اونها عالم نبودن، اکثرا اونها ملا صفت هستن، علمی نخوندن، همینطوری من درآوردی خواستم به جایی برسن. نتیجه این اخلاص من میخوام به شما بگم، سال گذشته آمار کمیته مکتبخانه های جنوب 52500 تا دانش آموز بوده، به اندازه جمعیت دانش آموزی کشور خلیج، یکی از کشورهای خلیج. در کمیته مکتبخانه ها از اون گوشه جاست تا اون گوشه گلدار تا هر مکاریان 3 تا استان همه در بر گرفته. اونم در فصل تابستان، نه با پول هنگفت. شما فکر میکنید این آمار 52500 نفر اگر قرار باشه به معلمین مکتبخانه ها حقوق بدیم، باور بکنید 1.5 میلیارد حقوقشون میشه. 5000 تا معلم برای تابستان. نمیخوای ماه 2 ماهی 300,000 تومان بدید تو گرمای تابستان تیر و مرداد؟ خرج ایاب و ذهابش، رفت و برگشتش، این که خودشو فارغ کرده. 2500 نفر از اینا تو مدارس دینی طلبه هستن. اگر بگیم مکتبخانه نیاز نداریم، 20 تا مدرسه دینی کافیه برای ما. حالا تازه 2500 نفر تونستی جواب بگید، 260 تا عالم. اون 50,000 دانش آموز علاقمند که میخواد دینشو فرا بگیره، اونم تو گرمای 50 درجه حاضر نیست ول بکنه مکتبخانه. این نشانه ایمان نیست؟ شما خبر دارید که علمای شما چه کاری دارن میکنن؟ چقدر برای نسل آینده. قطعاً پسر تو، نوه تو یکی از همین دانش آموز 52,000 نفره. سال اول 14,000 نفر، کم کم 20,000 نفر، 24,000 نفر، 28,000 نفر، همینجور رشد کرد تا سال گذشته به 52,000 و
همین 500 یا 250 همین. هنوز خیلی ها از کمیته مکتب خانه های جنوب خبر ندارن. اگر ما بگیم مکتب خانه نیاز نداریم، این 50,000 نفر سرگردان میشن. اگر ما بگیم همین مدارس دینی کافیه، ظرفیتش 2500 تا طلبه است، این 50,000 نفر کجا سرگردان بشن؟ نمیخوان جزوه عقیده بخونن؟ نمیخوان جزوه احکام بدونن؟ اگر قرار باشه ما تازه تو هزینه 2500 نفر موندیم، اگر قرار باشه سالی 52,500 نفر طلبه داشته باشیم، چقدر هزینه شه؟ 5 میلیارد؟ 6 میلیارد؟ مکتب خونه لازمه. مکتب خونه یعنی خیر محض. سوال من اینجاست، انتظار خدا از من و شما این که خیر باشیم. از این خیر چقدر حمایت کردی توی خیر؟ شاید به ذهنت برسه شیخ منظورشه که یه چک بکشید 5 میلیون تومان. نه، منظور من این نیست. سالن خونه در اختیار گذاشتی؟ یه کولر داری؟ موتور دادی؟ یه موتور که 3 تا عالم جابجا بشه از این روستا به این روستا؟ یه موتور. این 2 ماه موتور عاریت در اختیار شما، بنزینش خودم پر میکنم. این موتور برای 3 تا عالم فارغ التحصیل دوره عالی از این روستا به این روستا برن، چه کلاس برگزار بکنن. 2 ماه که تمام شد موتور بر بگردم. این 5 تا کولر 2 ماه عاریت. من یه خاطره دارم از یه جوان، طلبه هم نیست، تاجر بازاری هم نیست، حقوق بگیره. یه خانه گلی قدیمی پدرش بهش داده. آمد گفت شیخ من یه خونه دارم، 3 ماه دیگه عروسیمه، یه افتخاری به من نمیدید؟ گفتم چه افتخار؟ گفت یه دستی به سر خانه میکشم خودم، 3 تا کولر میخواد این خانه 2 ماه قبل از عروسیم 2 ماه مکتب خانه. خواهش میکنم قبول بکنید که خانه من 2 ماه مکتب خانه باشه، تا قبل از این که دست همسرم بگیرم برم تو این خانه زندگی بکنم، 100 تا از بچه مسلمان تو این خانه از صبح تا غروب قرآن بخونم. پول یک کولرش هم پای خودم حساب کن الان بده، بعد از 2 ماه اون کولر رو یکیش برای خودم میگیرم پولش میدم. میلیونر داشتیم رفتیم پلوش، گفتیم برادر شما که تو شمال ویلا دارید، تو تهران ویلا دارید، تو نمیدونم شیراز خانه دارید، این 3 ماه میری تعطیلات، اینجا خانه 2 طبقه، جرئت نداره خونه‌شو ول بکنه. رفته اساسیشو زده تو یک اتاق، درش قفل کرده، کلید داده دست 3 تا جوان مجرد، گفته تو خونم شباب بخوابید که دزد وسایل رو نبره. رفتیم گفتیم خب سالنت اتاقای دیگه که درش قفله این 2 ماه بده برای کلاس قرآن. میدونی جوابش چی بود؟ گفت دستشوییم پر میشه. اگر بچه ها بیان 50 نفر قرآن بخونن، هر کدوم روزی یه بار برن دستشویی، معذرت میخوام شاه توالتم پر میشه. با 20,000 تومان تانکر میاد جمعش میکنه. تو همون خونه قتل صورت گرفت تو تابستان. 3 نفر با هم شب نشینی و فیلم و مشروب و دوستای نواب، خونه خالیه. زنگ بهش زدن بیا خونه، چه قتل توش رخ داده. چه توالتت پر میشه؟ به خدا بگی چه توالتم پر میشه؟ یعنی کتاب تو، قرآن کلام تو اندازه 4 توالت من ارزش نداره. جوان حقوق بگیر ما 150 تومن 200 تومن التماس میکنه، نمیشه حالا قبل از این که دست زنم بگیرم برم تو خونه، اینو خواهش میکنم مکتب خانه یه 100 تا. اون روز آمده آمار به من میده، میگه شیخ 110 تا دانش آموز تو مکتب خانه من دارن قرآن میخونن. خیر بودن یعنی چی؟ انتظار خیر یعنی چی؟
هنوز مردم ما اطلاع از کمیته مکتب خانه های جنوب ندارن، فقط میدونن که یه مکتب خانه هست. من آمار به شما بدم، تو همین لارستان خودتون یکی از روستاها حدوداً 6 ساله 5 ساله که این منهج رو پیاده کرده، منهج مکتب خانه جنوب. میگفت که اونقدر به ما فشار آمد تا این منهج رو پیاده کردیم، ولی بعد از این که پیاده کردیم نتیجهش چه شد؟ میگفت 42 تا دانشجو از روستا داریم، هر 42 تا تو این کمیته مکتب خانه های جنوب شرکت منهج روشون پیاده کردیم. 42 دانشجویی که سیرت خونده، سیرت پیامبر صلی الله علیه وسلم، عقیده خونده، جزوه احکام فقهی رو خونده، 40-50 تا حدیث یا 100 تا 200 تا حدیث رو خونده، هم 40 خونده، هم سلم السالکین خونده، جزوه تجوید هم خونده. گفت 17 تا هم طلبه شدن، تعداد هم بازاری رفتن بازار. خوب دقت بکنید، 3 گروه شدن اونایی که تو مکتب خانه پیاده شرکت کردن. 42 تا رفتن دانشگاه، میگه هر 42 تا تو مکتب خانه بودن. 17 تا هم طلبه، همه تو مکتب خانه بودن، تعداد هم بازاری. میگه یه روز رفتیم بازار، از دوستانشون سوال کردیم، حالا طلبه و دانشجو جای خودش، میگه رفتیم سوال بکنیم که این دانش آموزی که تو مکتب خانه بودن آمدن تو مکتب خانه بعد رفتن بازاری شدن، اینها در چه وضعیتی هستن؟ سوال مخفیانه کردیم، دیدیم که بهترینن. همه میگفتن اینا بهترین جوانای بازارن. چندی پیش، حدوداً 1 هفته پیش، به غرب استان رفتیم برای افتتاح همین جلسه مکتب خانه های یک بخشی. جمعیت اون بخش 15,000 خورده، 200-300 نفر بود جمعیت کل بخش. جمعیت دانش آموزی از ابتدای راهنمایی دبیرستان، هم خواهرها هم برادرها، 4,000 نفر. اما آماری که به من دادن 1660 نفر تو مکتب خانه شرکت کرده. باقی کجاست؟ مرکز بخش 720 دانش آموز، فقط 230 نفر تو مکتب خانه ها شرکت کرده. اگر قرار باشه که 4,000 دانش آموز یک بخش که فقط 1660 نفر شرکت کرده، هر 4,000 نفر شرکت بکنه، امسال تیر و مرداد، باور بکنید جمعیت دانش آموزی مکتب خانه های جنوب به 200,000 نفر میرسه. یک فرهنگ غلطی که الان دخیل شده، جا افتاده و ضررش و تاوانش داریم پس میدیم، 2 تاست. این که مکتب خانه رو فقط اختصاص دادیم به 2 ماه تابستان تیر و مرداد، این یک فاجعه هست. یعنی 9 ماه دیگر یا 10 ماه دیگه بچه بیگانه است. تو مدرسه دولتیه. فرهنگ غلط دوم این که اگر گفتن مکتب خانه، ذهن آدم میره بچه اول ابتدایی، دوم تا 5م اول راهنمایی. یک کلاسی برای اونایی که 20 سالشونه و دبیرستانی و پیش دانشگاهی و دانشجو و پدرها و مادرها، و باور میکنی شاید خیلی ها بگن وقت نداریم. سرو کنار ساحله، بعد از نماز عصر برو کنار ساحل یه قدم بزن، حالا روز جمعه بماند. شما میدونید سرو ساحل زیبایی داره، کل سرو و بندر آمدن اونجا دارن قدم میزنن. ساعت 4 خورده نمازه، ساعت 8 کم ربع نماز مغربه. چند ساعت وقته؟ چرا این پدر، چرا این برادر بزرگتر احساس نمیکنه که نیاز به کلام خدا داره؟ کدوم یکی به مرگ نزدیکتره؟ بچه 7 ساله یا پدر 70 ساله؟ کدوم یکی باید آماده تر باشه برای ملاقات خدا و جواب؟ من ربک ما دینک من نبیک.